و همین ضربه چته وحشی، چته میگم نکن. چته دوستان، اگر قراره کسی بهتون حمله کنه تو خیابون بی دلیل بخواد بهتون گیر بده، میتونید اینجوری بزنیمش. ببخشید ولی چجوری قرار امروز تو این ویدیو یاد بگیریم چند تا تکنیک سریع فوق العاده کاربردی و راحت یاد بگیریم برای حریفایی که خیلی فضولی میکنن و بی دلیل میخوان بهت حمله کنن. پس اگر دوست دارین ویدیو ببینید حتما تا آخر با ما همراه باشین. بریم برای ادامه ویدیو. سلام دوستان، خسته نباشین. سنسی سعیدی هستم. اومدیم با چند تا تکنیک خفن و جالب، تکنیک هایی که قبلش اول ویدیو بخشش دیدیم. قرار چند تا تکنیک ساده یاد بگیریم که فوق العاده ساده، کاربردی و فوق العاده مفید هستن تو دریای یهویی که به قول معروف تو خیابون به وجود میاد. پس بدون اتلاف وقت بریم برای ویدیوها و حتما کانال رو ساب کنید، دنبال کنید و کانالمون رو ببینید ان شاءالله. بریم بچه‌ها برای ادامه ویدیو. خب دوستان، اومدیم با تکنیک اول. موقعی که بچه‌ها یه نفر میاد بی دلیل میخواد بیاد ما رو هول بده، ما اذیت کنه و ما رو هول بده، اینجا میخواد بیاد هول بده بچه‌ها، اولین کاری که انجام میدیم برای کسی که میخواد هول بده ما رو این نیست که بخوایم وایسیم جلوش بخوایم مقاومت کنیم. اولین کار رد کردن دستشه. هر کی میاد از بالا دست رو رد میکنیم که جای تکنیکمون آزاد بشه. هر کی میاد بزنه، یک، من دست رو رد میکنم، دو، داخل خوبی داخل گردن حریف. خیلی ساده و راحت و خیلی ساده بچا. بعد از اینکه ضربه داخل گردن زدی، همین ضربه میاد داخل صورت حریف. حریف کاملا یالا میگه. از این زاویه هم نگاه کنید بچا. هول بده، یک، دو، ضربه، سه، همین دست میاد داخل گردن حریف و دست حریف کنترل. حریف کاملا میاریم پایین. ببخشید بلند شد. خب این برای تکنیک اول بچا. یه بار من به صورت سرعتی اجراش میکنم. از این یک، ببخشید ضربه. خب این برای تکنیک اول بچا. بریم برای اجرای تکنیک دوم. بچا اومدیم با تکنیک دوم. تکنیک دوم بچا اینی که دفعه پیش اومد با یه دست ما رو هول بده، این بار میاد جفت دست میخواد ما رو هول بده. حریف میاد هول میده، من وایسم جلوش بچا، اینجا راحت ضربه میخونم، یعنی ضربه من برخورد کنه. حریف میاد هول بده، اول که من دست رو باید آزاد کنم، از داخل دست رو آزاد میکنم. یه بار دیگه، یک، دست رو آزاد میکنم، دو، همین دست بچا به این حالت دست قرار میگیریم، دست به همین حالت ضربه داخل دنده حریف. ببخشید یه بار دیگه. حریف میاد یک، ضربه میزنه، دو، ضربه داخل دنده حریف و از همینجا بچا ضربه آرنج زیر فک حریف. ببخشید صدا آرنج، ببخشید کاملا اینجا بچا ضربه زیر فک حریف و همین ضربه دوباره برگشت داخل سینه حریف. حالا من یه بار به صورت آهسته اینجا انجام میدم. یک، ضربه میزنه، دو، سه و همین ضربه بچا داخل سینه. الان بچا به حریف ضربه نزدن، فقط به قول من ضربه رو نشون دادم. که دوم میخوام به صورت سرعتی اجرا کنم. حریف میاد به من ضربه بزنه، یک، دو، سه، چهار. بچا اینجا ضربه نهایی داخل سینه حریف قرار میگیره. من الان ضربه رو خیلی آهسته و آروم زدم، یعنی من ضربات اصلا استفاده نکردم، فقط نشون دادم ضربه رو. اگر من حریف قولم باشه با این ضربات راحت از پا در میاد. بریم برای اجرای تکنیک سوم و اجرای تکنیک خفن سوم در واقع. بریم برای اجرای تکنیک. خب دوستان برگشتیم با تکنیک سوم، یکی از تکنیک‌های فوق العاده خفن. حریف میاد منو هول بده، یه دست میاد منو هول میده، میاد هول بده اینجا. به جای اینکه بچه‌ها من میخوام ضربه بخونم، حریف میاد هول بده، یک، من از مسیر خارج میشم، دو، انگشتای دست حریفو میگم بچه‌ها، انگشتا کف دست داخل دست، انگشتا رو به این قسمت برمیگرده و همزمان میچسبم به بدن حریف. به این حاله بچه‌ها، دقت کنید بچه‌ها، به این حاله انگشت حریف گرفتم و با فشار مستقیم زیر دست و فشار روی انگشت من اینجا حریفو میارم پایین و ضربه داخل بدن حریف. خب بچه از این زاویه دقت کنید، یک، دو، بچه اینجا میچسبم بدن حریف. نگاه کنید دست من زیر دست حریفه، اینجا قفل کردم چون اینجا فشار من مستقیم هم انگشتا درگیره هم پشت دست درگیره. حریف راحت پایین میاد و اینجا میتونم به حریف ضربه بزنم. یه بارم بچه تکنیکو میخوایم به صورت سرعتی اجرا کنیم.
حرکت به صورت سرعتی 1 2 اینجا بچه و ضربه به بدن حریف. این هم شد برای اجرای تکنیک 3 دیده باشین. من یه بار میخوام به صورت سرعتی 3 تا تکنیک رو پشت سر هم اجرا کنیم. خب دوستان این تکنیک های مجموعه تکنیک های امروز بود. 3 تا از تکنیک هایی که اجرا کردیم. اگر حمایت شما از کانال بیشتر بشه قطعا تکنیک های آموزشی بیشتری میذاریم. حتما کانال رو صاف کنید، حمایت کنید. هر قسمت از تکنیک ها هم که متوجه نشدین حتما بهمون بگین که مجدد با یه زاویه بهتر و یه به قول معروف ظرفیت بهتری بتونیم بهتون نمایشش بدیم. ان شاء الله که پسندیده باشین ویدیوها رو. خیلی دوستون داریم. حمایت از کانال ما فراموش نشه.